داره فصل سرما میاد و بهترین وقت برای فیلم دیدن. میریم با هم مرور میکنیم 5 تا از جدیدترین فیلمایی که اومدن، ببینیم که ارزش دیدن داره یا نه. این دومین قسمت از این سری برنامه هاست با یه تأخیر 2-3 هفته‌ای. پس برو بریم. خوش اومدید مووی دیلر. یه 2-3 هفته تأخیر داشتیم، یه سری تغییرات ایجاد شد، یه کمی کسالت هم بود، ولی با توپ پر برگشت. همونجوری که گفتم زمستونه و پشت سر هم داره فیلم میاد. فیلم‌های مختلفی که با کیفیت خوب الان در دسترستون هستن. خیلی فیلم زیاد اومده. پس یه کمی فیلم‌های قدیمی رو میذاریم کنار، میرسیم به فیلم‌های جدیدی که الان هستن و در دسترس همه هستن. من اینجا مثل همیشه بهتون معرفی کنم که کدوم فیلم‌ها واقعا ارزش دیدن رو دارن یا نداره. توی این قسمت هم 5 تا از اینا رو معرفی می‌کنیم. میریم سراغ فیلم اول. اسمشینگ ماشین. ماشین کوبنده. How did that happen? به کارگردانی بنی سفتی. Anything they're trying to ban. This guy is the best he has ever seen. یکی از برادران سفتی. این دوتا برادر همونجوری که قبلا هم گفته بودم خیلی معروف شدن با فیلم‌های آندرگراوند و زیرزمینی که می‌ساختن، مثل آنکات جیمز که خیلی معروفشون کرد. You're taking my money all over town placing bets. I'm having very serious second thoughts. Are you serious right now? و فیلم قبل‌ترشون A Good Time یادتون باشه اون فیلم رو معرفی کردم. فیلم خیلی خوبی بود با بازی رابرت پاتینسون که لینکش این بالا میذارم. امسال این دوتا برادر 2 تا فیلم مجزا ساختن. هر 2 تا فیلمشون هم بر اساس داستان واقعیه. اول از همه فیلم بنی سفتی اکران شد. توی فستیوال ونیز جایزه بهترین کارگردانی هم گرفت با بازی متفاوت دوین جانسون همون راک و امیلی بلانت. داستان مارکره، یکی از اولین بازیکنای MMA، ورزشی که اون زمان درست حسابی شناخته شده نبود، یه چیزی بود بین جوجیتسو MMA و همچنان بین مردم اونقدر معروف و محبوب نشده بود. داستان تو دهه 90 میره حول و حوش زندگی این آدم، اتفاقاتی که براش میفته، مسابقاتی که میده، برد، باخت، ارتباطش، مخصوصا ارتباطش با همسرش، این داروهایی که تزریق میکرد یا مصرف میکرد، چه اتفاقاتی و چه عواقبی توی زندگیش گذاشته. ولی متاسفانه این فیلم اونجوری که باید شاید خوب از آب در نیامده. درسته دوین جانسون همه تلاش خودشو کرده، بازیگرا خوبه، فیلم برداری اون حالت قدیمی و VHS و رترو سابقو داره، ولی مثل خیلی از فیلمایی که این روزا میبینیم ما با شخصیت‌ها نمیتونیم اونجوری که باید شاید ارتباط برقرار کنیم. این آدم کیه؟ این آدم چرا داره این کار رو انجام میده؟ اصلا این آدم چرا باید زندگیش برای ما مهم باشه؟ فرازانشی به زندگی این آدم برای من خیلی مهم نیست. چندین بار به خودم میگفتم اصلا چرا باید از زندگی این آدم فیلم ساخته بشه؟ پس به خاطر همین بود که من راستش به شما پیشنهاد این فیلم رو نمیدم. این فیلم برای من ارزش دیدن الان تو سال 2025 نداره. یه نکته قبل از اینکه فیلم دوم براتون معرفی کنم، این نظراتی که توی این کانال یا توی این برنامه‌ها داده میشه فقط نظرات خود منه. هیچ منتقد یا هیچ کس دیگه‌ای این نظراتو نداره. این فیلم‌ها شاید به نظر بعضیا خیلی خوب و به نظر بعضیا خیلی بد باشه. فقط منم که دارم میگم ارزش دیدن داشت یا نداشت. پس در آخر شمایید که تعیین میکنید که این فیلمو ببینید یا نه. بریم برای فیلم دوم. تلفن سیاه شماره 2 به کارگردانی همون کارگردانی که فیلم اول رو ساخت، اسکات دیدریکسون. I killed him. What happened in that basement really changed it. از این کارگردان چندین بار صحبت شده توی ویدیوهامون. فیلم خیلی خوب سینیستر رو ساخته و امسال اوایل سال 2025 یه فیلم دیگه از این کارگردان اومده بود به نام گورج. اون فیلم خیلی خوبی نبودش. این فیلمم برخلاف انتظاری که خود من داشتم و برخلاف نظر منتقدا یا اون فروشی که کرد توی جدول باکس آفیس، نه فیلمی نیستش که بخوام به شما معرفیش کنم. چرا؟ چند تا دلیل بهتون میگم. یک، اون سبک قدیمی که فیلم برداری میشد و توی فیلم اول خیلی گیرا بود و اون حس ترس و وحشت رو داشت، اینجا دیگه خیلی دموده و قدیمی شد. مورد دوم، پیچیدگی زیاد داستان. مدام میخواد داستان رو کش بده و مدام میخواد این داستان با پیچش بیشتر و گره های بیشتر تماشاگر رو یه جورایی دور خودش بچرخونه. تماشاگر زده میشه، اونجوری که باید شاید با فیلم ارتباط برقرار نمیکنه،
و مهمتر از همه اون حس ترسی که با دیدن این فیلم باید داشته باشه رو نمیگیره. مسئله سوم اون پررنگ شدن تم مذهبیه که تو داستان اومده و به نظر من اینجا کار نکرده. و مسئله آخر اینی که توی فیلم اول ما با یه فضای کوچیک و بسته طرف بودیم و خیلی خیلی بهتر اون حس ترس رو القا میکرد. اینجا فضا بزرگتر شده، محیط بزرگتر شده، همه چی تو اسکیل بزرگتر رفته، ولی حس ترس خیلی خیلی کمتر شده. پس فیلم دوم تلفن سیاه شماره 2 ارزش دیدن داره؟ از نظر من نه. فیلم سوم یه سورپرایز بود برای من. Good Fortune، شانس خوب، به کارگردانی عزیز انصاری با بازی خودش، کیانو ریوز و ست روگن. My name is Gabriel. I'm an angel. I'm here to save you. What? Who the fuck are you? I'm an angel. داستان یه داستان جالب و کمدی و خیلی حال خوب کنه. عزیز انصاری نقش یه مهاجر رو بازی میکنه توی امریکا که دست به هر کاری میزنه که پول در بیاره. بله، متاسفانه نمیتونه، شانس خوبی هم نداره، اوضاع مالی خوبی هم نداره و این قضیه مهاجر بودن و هندی بودنش هم که مدام تو سرش میزنه. از قضا کیانو ریوز یه فرشته است و دوست داره که به این آدم کمک کنه. زندگی اون رو جایگزین میکنه با زندگی یه آدم پولدار که نقشش ست روگن بازی میکنه و میخواد بهش بفهمونه که همه چیز توی زندگی پول نیست و پول خوشبختی نمیاره. ولی در عوض میبینیم که چرا پول براش خوشبختی آورد. این قسمت داستان رو داشته باشید. این فیلم خیلی گرم از آب در اومد. چرا اینو بهتون میگم؟ یه صورت فوق‌العاده در عین جذاب بودن، مهربون، خوشقلب و عالی از آب در اومد. شیمی این سه تا بازیگر، ست روگن، عزیز انصاری و کیانو ریوز هم خیلی خوب در اومده. و نکته دیگه این که ما فیلم کمدی خوب خیلی کم داریم. توی 2/3 اول این فیلم خیلی شوخی‌های جالب و جذابی داریم. خیلی سرمون رو گرم میکنه، خیلی حالمون رو خوب میکنه. این تضاد طبقاتی، این قضیه پولدار و فقیر بودن رو خیلی جالب و جذاب بهمون نشون میده. بازی ست روگن هم که خب مثل همیشه خیلی خیلی خوبه. خیلی کم راجع به فیلم‌های کمدی صحبت میشه. بعد از سال‌هاست دارم یه فیلم میبینم که ادعایی هم نداره ولی میخندونتت و بعد از دیدن فیلم خیلی خیلی حالتو خوب میکنه. این فیلمو حتما ببین. Good Fortune، شانس خوب. You're up here in this huge house. I'm fighting just to get by. You'll never believe me, but I've been there. Give me God. I want a meeting with God. God! It's Jeff! فیلم شماره 4 ما فیلمی بود که من خودم اوایل سال خیلی انتظارشو میکشیدم. از نتفلیکس، خانه ای از دینامیت، به کارگردانی خانم کاترین بیگلو. بعد از 8 سال این کارگردان اومده و فیلم ساخته. آخرین فیلمی که ازش اومد سال 2017 فیلم دیترویت بود. یه فیلم فوق‌العاده خوب. این کارگردان چندین فیلم خیلی خوب داره. فیلم هارت لاکر که باهاش برنده اسکار شد، فیلم زیرو دارک 30 فیلمی بود که همایون ارشادی هم توش بازی میکرد و راجع به برنامه‌ای بود که باهاش اسامه بن لادن رو دستگیر کرد. فیلم‌های جدی سیاسی رو به بهترین شکل درست میکنه. ولی این فرمول اینجا متاسفانه عمل نکرد. تو سال 2025 خانم بیگلو چرا دوباره برگشتی سراغ این ایده؟ تو که به بهترین نحو این مدل فیلم‌ها رو قبلا درست کرده بود. توی داستان یه موشک می‌بینیم که شامل سلاح هسته‌ایه. از کجا شلیک شده معلوم نیست. به کدوم سمت داره میره؟ به سمت امریکا. Get in the car and just start driving. If we do not take steps to neutralize our enemies now. تو 3 قسمت مختلف داریم می‌بینیم که آدمایی که درگیر این قضیه هستن، درگیر این پروژه هستن، چجوری باید تصمیم بگیرن. چه تصمیمایی میگیرن؟ تصمیمات اخلاقی، تصمیماتی که کشور خودشون رو تحت تاثیر قرار میده، بقیه کشورها رو تحت تاثیر قرار میده. این وسط مردم چی میشه؟ ما از 3 زاویه مختلف این قضیه رو میبینیم، ولی متاسفانه نمیتونیم یا من نتونستم اونجوری که باید شاید با فیلم ارتباط برقرار کنم. ادریس البا نقش رئیس جمهور امریکا رو بازی میکنه، خانم ربکا فرگوسن هم هست، همه اینها هست، ولی فیلم اونجوری که باید شاید در نیامده، با یک پایان‌بندی از نظر من فاجعه. خانم کاترین بیگلو، با احترام ولی فیلم 4 شما رو نمیتونم به کسی معرفی کنم. این فیلم ارزش دیدن نداره. They see how prepared we are. No, it starts a nuclear war.
فیلم شماره 5 و آخرین فیلم این برنامه ما، فیلمیه که احتمالاً شاید خیلیاتون تو این 2 هفته دیده باشیدش. اگر کسی ندیده حتما باید بره سراغش. فرانکشتاین به کارگردانی گیلرمو دل تورو، کسی که خیلیاتون میشناسیدش. چند فیلم خیلی خوب داره، از فیلم پنت لابرینت، انیمیشن پینوکیو، شیپ آف واتر و این بار فرانکشتاین، فیلمی که به قول خودش 50 سال داشته بهش فکر میکرده که بسازتش. با یک کاستینگ فوق‌العاده خوب. اسکار آیزک توی فیلم بازی میکنه، جیکوب الوردی هست در نقش فرانکشتاین، میا گات هست و کریستوف والتز. ولی همه اینا یک طرف، کارگردانی، طراحی صحنه، فیلم برداری و جلوه های ویژه فیلم یه طرف. فیلم فوق‌العاده است. یکی از بهترینای امساله. حداقل در قسمت گریم و طراحی صحنه فوق‌العاده عمل کرده. داستان خیلی به اون کتاب اصلی مری شلی و اون داستان کلاسیک فرانکشتاین وفادار نیست. ما اینجا نسخه خود گیلرمو دل تورو رو داریم می‌بینیم. ولی این نسخه خیلی جالب و جذاب. با دکتر فرانکشتاین از نگاه اون داریم می‌بینیم چجوری این هیولا رو ساخت و آفرید و از یک جایی به بعد از نگاه خود هیولا که آیا اون هیولاست؟ آیا ما انسان ها هیولا هستیم؟ و یه جورایی بازی با این سوالات خیلی فیلمو جالب و جذاب کرده. بهتون قطعا پیشنهاد میدمش. یکی از مهمترین فیلمایی که توی سال 2025 اومده. بله، فرانکشتاین گیلرمو دل تورو. Pieces. Memories of different. این 5 تا فیلمی بود که بهتون معرفی کردم. پارت دوم از فیلمایی که ارزش دیدن دارن یا نه. مثل همیشه لایک، سابسکرایب، زدن اون زنگوله، معرفی به دوستاتون مهمترین و بزرگترین کمکیه که به من میکنید. بازم ازتون معذرت میخوام به خاطر این 2 هفته تأخیری که داشتم. امیدوارم که دیگه این تأخیر پیش نیاد و تا برنامه بعد.